مهم نیست که همه چی تمام شد، مهم اینه که یه سری کارا رو فقط با هم کردی الان که من نیستم. بدش من دنبال یه اتاق تاریک و یه تخت 2 نفره، یه جایی که لو ندنش، یه زندگی مرفه که در حد هنرمنده. همه روزا پر از خنده شدم مرد تو، هم دم تو پا میشم صبح از تختت مزخرفه. بگو این چه وضع حال ماست، میشینم تو خیالم روبرو تو، در گوشم چیزایی خوب بگو تو، ولی فایده نداره. خب ببین روبرو تو، آره اینجا ته راه ماست. کاش میفهمیدی که از این تریپا نداریم که بری برای خودتون خبر ندین. نگرانتم من از قدیم، کم با هم قدم زدیم، کم به هم قول دادیم که بریم جلو و عقب نریم. میگفتی که همش سریم، از همه بون قشنگ ترین حال مال ماست فقط همین. تو شبای شمال کنار آب با لباس قدم زدیم، ولی رفتی و به هرچی توی داستان ماست لگد زدیم. هرچی دلم خواست که رو راست باشه باز همش بدی. کی از پشت لباس تو میبنده، با همه خوش که واسه تو میخنده. بگو کیه که حال تو میفهمه. ای امشب چقدر چشای تو بیرمه. ببینیش تریپینی نه من کسیم، نه فکر میکنم خیلی سرم ازم تاره. من کبریت بی خطرم هستم، ولی بد نبودم به جون مادرم قسم. فقط میخواستم همیشه افتخارت باشم، قبل قرارمون کلی استخاره داشتم که برم نرم چجوری خوشحالش کنم. همیشه یه صحبت نصف کاره داشتم. داره میتره که مخم، آخه مگه داری، مگه میشه به تو بگم ازت بدم میاد. تکراری شده لبندیات رو مخم، کم حرفیات نمونده اصلا حرفی با تو. خواستی این چرندیات راجبت از دهم بیاد، گرفتی ازم ایراد توقعات ازم زیاد. کاری کردی که از هرچی اسفندیه بدم بیاد، از هرچی اسفندیه بدم میاد. دیگه تنها میشینم تو تموم مراسم، شبا میخوابه چشای کبود مناسه. آخرین قرارم هم همون قراره، نتونسته هیچی منو از اون فکر دراره. هوای خونه خیلی بد روی اعصابه، زندگی بی تو واسه من روی عذابه. اتاقم بوی عطر زنونه نداره، بهتره دلم سر این زمونه نذاره. کی از پشت لباس تو میبنده، با همه خوش که واسه تو میخنده. بگو کیه که حال تو میفهمه. ای امشب چقدر چشای تو بیرمه.